امشب در 24 آغاز محاصره دریایی ایران توسط ارتش آمریکا. ترامپ میگه مطمئن تهران به زودی تمام شروط واشنگتن رو میپذیره. Iran will not have a nuclear weapon. And we agreed to a lot of things, but they didn't agree to that. And I think they will agree to it. I'm almost sure of it. رئیس جمهوری آمریکا میگه جمهوری اسلامی توافق میخواد و به زودی در موضوع هسته‌ای هم کوتاه میاد. یک مقام آمریکایی به رویترز گفته روند مذاکرات در مسیر پیشرفته. هشدار شدید ترامپ به شناورهای جمهوری اسلامی: نزدیک شدن به محاصره با نابودی فوری پاسخ داده میشه. کاخ سفید میگه بعضی کشورها پیشنهاد کمک دادن. نگرانی جدی درباره سقوط آزاد اقتصاد در ایران، تورم در آستانه 180%. رئیس بانک مرکزی نسبت به خطر ورشکستگی به رئیس جمهوری ایران هشدار داده. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان، سلام و وقت بخیر. همزمان با شروع محاصره دریایی ایران و هشدارهای ایالات متحده درباره نزدیک نشدن شناورهای ایرانی، یک مقام آمریکایی به رویترز گفته تعامل بین ایالات متحده و جمهوری اسلامی ادامه داره و پیشرفت‌هایی در تلاش برای دستیابی به توافق مشاهده میشه. CBS نیوز هم ساعتی پیش نوشته که نماینده‌های دو کشور همچنان در اسلام آباد مشغول گفتگوان. در همین حال رئیس جمهوری آمریکا گفته بر این باوری که واشنگتن و تهران به زودی درباره همه موارد از جمله برنامه هسته‌ای توافق می‌کنند. به گفته دونالد ترامپ دو طرف در مذاکره آخر درباره موارد زیادی توافق کردند، اما فقط درباره موضوع هسته‌ای به نتیجه نرسیدند. اما او تقریباً اطمینان داره که در این زمینه هم توافق حاصل بشه. رئیس جمهوری آمریکا در این حال تهدید کرده در صورت نزدیک شدن شناورهای ایران به محاصره دریایی آمریکا، این شناورها فوراً نابود میشن. It's going on. Right now there's no fighting. همین الان جنگی در کار نیست، ولی خب ما هست رو برقرار کردیم. اونها بیزنسی نمیتونن داشته باشن. من گفتم که اگر کشتی با ایران بیزنس داشته باشه، خب ایران نمیتونه هیچ داد و ستدی داشته باشه. الان هیچ داد و ستدی ندارن. فراموش نکنید نیروی دریاییشون نابود شده، نیروی هواییشون نابود شده، پدافندشون رفته و رادارشون و رهبریشون همینطور. همونطور که اشاره شده از ساعتی پیش محاصره دریایی بنادر ایران در دریای عمان و خلیج فارس رسما توسط ارتش آمریکا شروع شده. سنتکام هشدار داده شناورهایی که محدوده محاصره آمریکا را نقض کنن توقیف میشن. تصاویر زنده از رفت آمد کشتی‌ها از تنگه هرمز رو از طریق وبسایت مارین ترافیک میبینید که تقریبا در دهانه اصلی تنگه هرمز، دست کم کریدور بین‌المللی که کشتی‌ها میرند و میان، هیچ کشتی در این لحظه دیده نمیشه. فقط در اون نزدیکی ساحل جنوبی نزدیک به آب‌های ساحلی ایران بعضی کشتی‌ها که احتمالاً کشتی‌های ایران هستن رو میبینید. ساعتی پیش آقای ترامپ گفت 34 کشتی از تنگه هرمز عبور کردند که به گفته او تا به حال بالاترین تعداد از زمان آغاز این مسدود کردن به گفته او احمقانه بوده. خبرنگاران ما احمد صمدی از برلین و سمیرا قرایی از کاخ سفید با ما هستند. سمیرا، سیگنال های نشانه هایی داره میاد که به نظر این کانال های ارتباطی همچنان برقرارند و حتی کاخ سفید امیدواره به نتیجه برسن. همینطوره. اون راه دیپلماسی، در دیپلماسی هرگز بسته نمیشه برای دولت ترامپ و ما در این ماها، در این بیش از یک سالی که آقای ترامپ در کاخ سفید بوده، همواره راجع به این صحبت کردیم که در بحبوحه جنگ هم باز اون در دیپلماسی باز بوده. از طریق نرم افزار سیگنال حداقل آقای عراقچی و آقای ویتکوف با هم در تماس بودن. الان هم اخبار مبنی بر همین هست که ادامه داره رایزنی ها و صحبت ها. آقای ترامپ هم امروز اعلام کرد که طرف ایرانی خیلی بد مایل هست که یک توافقی انجام بشه. قرار نبود که ما آقای ترامپ رو امروز ببینیم، ولی مکدونالد سفارش داده بود، آوردن براش و خبرنگاران رو هم بدون اینکه از پیش اعلام بکنن صدا کرده بودن که برند و اونجا راجع به بحث محاصره دریایی صحبت کرد و راجع به توافق و اینکه جمهوری اسلامی به دنبال توافق هست و گفت امروز صبح آدم‌های درست و به جایی با من تماس گرفتن، تماس تلفنی برقرار شده.
میدونیم از سمت ترکیه و از سمت مصر همچنان تلاش‌های وجود داره. پاکستان ابراز امیدواری کرده. اما نکته اینجاست راجع به اون چیزی که ما آخر هفته روز شنبه و یک شنبه شاهدش بودیم، شنبه و یک شنبه آخر هفته ما اینجا در غرب، این که ایالات متحده از جمهوری اسلامی خواسته که برای 20 سال غنیسازی رو بگذاره کنار. جمهوری اسلامی میخواسته که این عدد یک رقمی بشه، یعنی زیر 10 سال. یعنی جمهوری اسلامی برای توقف غنیسازی از 1 سال تا 9 سال موافقت کرده بوده. آقای ونس اصرار داشته که این حداقل باید 20 سال باشه. در صحبت‌هایی که امروز آقای نتانیاهو هم انجام داد میشه این رو شنید که به دهه‌ها به صورت جمع و نه به صورت مفرد داره اشاره میکنه. بحث دیگه بحث اورانیومی است که مدفون هست، بحث بسیار مهمی هست و ایالات متحده میگه جمهوری اسلامی این رو بیاره به ما بده یا ما خودمون به طریق اون رو خارج خواهیم کرد. جمهوری اسلامی در این شنبه و یک شنبه به طرف آمریکایی گفته که من اینها رو جلوی ناظران بین‌المللی رقیق میکنم. ایالات متحده قبول نکرده و گفته این باید از ایران خارج بشه. اون چیزی که آقای ونس انجام داد، اون کنفرانس خبری، جمهوری اسلامی رو غافلگیر کرد، انتظارش رو نداشت، فکر میکرد که به اندازه کافی مصالحه کرده، غنیسازی رو میخواد تا 9 سال بگذاره کنار حد اکثر و اورانیوم رو هم میخواد رقیق بکنه. اما کاری که آقای ونس کرد بدون اطلاع قبلی، بدون اینکه یک اختلاف واضحی اتفاق افتاده باشه، آقای ونس آمد جلوی دوربین‌های تلویزیونی گفت که ما توافق نداریم و برمیگردیم میریم. این نشون میده که اگر هم باز بخواد مذاکره صورت بگیره که بعید نیست که این هفته آخر هفته، حالا جمعه شنبه یک شنبه باز بخواد صحبتایی انجام بشه، میدونیم که سه شنبه دیگه روزی است که این آتش بس 2 هفته‌ای تمام میشه، ضرب العجلش این 2 هفته تمام میشه. اگر در اون زمان هم بخوان اینها با هم صحبتایی انجام بدن، باز ایالات متحده روی خروج اورانیوم مدفون و روی عدم غنیسازی حداقل برای 20 سال پافشاری خواهد کرد. اما بحث تنگ هرمز امروز ساعت 10 صبح به وقت ما اینجا آغاز شد. آقای ترامپ دقایقی بعد آمد نوشته‌ای رو منتشر کرد و بعدتر هم البته در همون مراسمی که با خبرنگاران داشت به این نکته اشاره کرد. بریم بخشایی رو بشنویم. فرداد. We can't let a country blackmail. نمیتونیم اجازه بدیم که یک کشور از دنیا باجگیری یا اخاذی کنه، چون این کاری که دارن میکنن و ما اجازه نخواهیم داد. و نکته جالب اینه که ما به تنگه هرمز نیاز نداریم. ما از مجموع عربستان سعودی و روسیه بیشتر نفت تولید میکنیم. صبح امروز افراد مناسب با ما تماس گرفتن، افراد درست، و گفتن که میخوان به توافق برسن. خیلی مایلن که به یک توافقی برسن. دیگر کشورهایی هم هستن که در محاصره دریایی ایران کمک خواهند کرد. البته واقعا نیازی به دیگران نداریم، ولی کشورهایی هستن که اعلام آمادگی کردن. احتمالاً فردا اعلام میکنیم. فرداد، این اخاذی که آقای ترامپ بهش اشاره میکنه پیشتر هم گفته بود تنها کارت بازی هست که جمهوری اسلامی در اختیار داره و الان آقای ترامپ در تلاشه که بتونه هم بحث تنگ هرمز رو از این طریق حل بکنه و همین که اجازه نده که جمهوری اسلامی هیچ چیزی بجز اقلام بشردوستانه از طریق سواحل جنوبیش دریافت بکنه یا اجازه بده که نفتش، مثلا نفت یا حالا باقی اقلام مربوط به پتروشیمی بخواد خارج بشه. احمد، و از طرف اروپایی ها هم میشنویم که هرچند به نظر نمیخوان مستقیما وارد این عملیات آمریکا بشن، اما برنامه هایی دارن برای دفاع از حمل و نقل دریایی در تنگه هرمز. بله فرداد، امروز خانم اورسولا فون در لاین رئیس کمیسیون اروپایی آماری رو داد که نشون میده چرا اروپایی ها به دنبال این هستن که از طریق دیپلماسی به سراغ جمهوری اسلامی برن و مسئله کشتیرانی در تنگه هرمز و خلیج فارس رو تضمین بکنن و اونها همین بود که در همین 40 روز اروپایی ها 22 میلیارد یورو اضافه تر برای خرید سوخت پرداخت کردن و این در حالی که در سال 2025 اروپایی‌ها 340 میلیارد یورو برای سوخت پرداخت کردن و این عدد بالایی هستش که ظرف 40 روز خب این نشون میده که اروپایی‌ها به دنبال این هستن که هر طور شده مسئله تامین انرژی رو از منطقه خلیج فارس تضمین بکنن و به این ترتیب فعلا نمیخوان که وارد منازعه بشن. احتمالاً حساب کتابی میکنن پیش خودشون و فکر میکنن که
جمهوری اسلامی میتونه که وضعیت رو بدتر بکنه و به این ترتیب نمیرن سراغ منازعه مستقیم. ولی خب به هر حال از مسئله تنگه هرمز و خلیج فارس هم نمیتونن بگذرن و به این ترتیب میبینیم که صحبت‌هایی که مثلا افرادی مثل امانوئل مکرون یا آقای استارمر میکنن، به طور خاص این دو نفر خیلی دارن فعال عمل میکنن، این هستش که بتونن تا حدود زیادی کنترل بکنن تنش رو و از طرف دیگه هم بتونن که یک نوع بازدارندگی محتاطانه رو هم در منطقه ایجاد بکنن. با چی؟ با ایجاد یک مأموریت دریایی که خب در اون کشتی‌های نظامی هم حضور دارن، ولی به این معنا نه که بخوام با جمهوری اسلامی درگیر بشن، بلکه بتونن اسکورت بکنن کشتی‌هایی که از اون منطقه میخوان عبور بکنن و یک نوع مأموریت دفاعی برای خودشون تعریف میکنن. البته خب آقای مکرون و استارمر هر دو اعلام کردن که نمیخوان وارد منازعه بشن، ولی خب حالا تلاش میکنن که یک نشستی رو برگزار بکنن که ادعا کردن که بیش از 40 کشور در اون حضور پیدا میکنن. هنوز مشخص نیست که این 40 کشور کدام هستن، در چه سطحی قرار هستش که این نشست برگزار بشه، کجا اساسا قرار هستش که برگزار بشه و دستور کار کلی اون چی هست. ولی خب در سوی دیگر در آلمان ما میبینیم که مقامات همچنان در واقع یک نگاه و دستور کار درستی ندارن. فقط به نظر میاد که آقای فریدریش مرز که خب تا یک ماه پیش صحبت از این بود که جمهوری اسلامی نفس‌های آخر رو میکشه، یک هفته دیگه از بین میره، یک ماه دیگه از بین خواهد رفت. حالا صحبت از این میکنه که آقای ترامپ داره اشتباه میکنه، داره مسئله جنگ رو میبره زیر سوال و خواستار این هستش که گفتگوها با جمهوری اسلامی انجام بشه و این در واقع از سوی دیگر میبینی که برخی از سیاستمداران رو در آلمان گیج کرده و اونها هم دارن الان اینو مطرح میکنن که نباید این موضع رو بگیره، بعد موضع درستری رو دولت آلمان اتخاذ بکنه در قبال جمهوری اسلامی و در واقع یک مسیر رو حداقل میتونه مثل فرانسوی ها یا مثل بریتانیایی ها اتخاذ بکنن. اما اون چیزی که به هر حال نشون میده که کشورهای اروپایی به دنبال این هستن که در واقع به نوعی کنترل بکنن، بحث های حمایت از نوعی دیپلماسی با ایران هست. نمیخوان وارد جنگ بشن، حمایت میکنن از گفتگوهای ایالات متحده. وزیر خارجه آلمان امروز تاکیدش بر این بود که ما همچنان با ایالات متحده در یک مسیر هستیم، جمهوری اسلامی نباید به سلاح هسته‌ای دسترسی پیدا بکنه، ولی گفتگوها باید ادامه پیدا بکنه. توصیه کرده به اسرائیل، ایالات متحده و جمهوری اسلامی که مسیر گفتگوها رو ادامه بدن و از این روند فعلا جلو برن. به هر حال برای اروپایی هایی که امروز بنزین رو با قیمت بالای $2.30 میخرن و قیمت گاز هم امروز در بازارهای بورس بیش از 18% رشد داشته، بخوان وارد منازعه مستقیم بشن، یک مقدار اونها رو نگران میکنه و شاید در ادامه اگر ببینن که آقای ترامپ داره مسیر رو به سمت منازعه پیش میبره و چاره‌ای دیگه نخواهند داشت، شاید اون مسیری که برای تضمین کشتیرانی رو دارن پی میگیرن رو شاید یه زمانی مجبور بشن که با آقای ترامپ همراهی بکنند. ممنونم از تو احمد صمدی از برلین و همینطور از سمیرا قرایی در کاخ سفید. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو، به ما پیوسته. آقای نامور حقیقی، تقریبا نصف این آتش بس گذشته، 9 روز دیگری تقریبا باقی مانده. آیا این سیگنال هایی که الان در این ساعت‌های گذشته میشنویم به نظر شما نشانه‌ای به ما بروز میده که دو طرف ممکنه در دقیقه 90 آخر سر به توافقی برسن؟ بله، با سلام خدمت جناب فرزاد گرامی، بینندگان و شنوندگان تلویزیون اینترنشنال. بله، مذاکرات هم تو همین روند بود. به هر حال در مورد غنیسازی آمریکایی‌ها موضعشون رو از تعلیق به نابودی عوض کردن و خب چالش بزرگ مذاکراتی اونجا آغاز شد. من فکر میکنم که با توجه به صحبتایی که آقای ترامپ کرد، خبرایی که رسیده، احتمال داره که در چند روز آینده دور دوم مذاکرات فنی برگزار بشه و اون موقع مذاکرات اصلی که بخوان امضا کنن ممکنه حتی خود آقای ترامپ بخواد بیاد. من فکر کنم آقای ترامپ غیر خودش امضا کنه، کردیتش رو به کسی نده. احتمالش وجود داره که اگر بخواد توافق انجام بشه، خود آقای ترامپ با حالا آقای قالیباف و آقای پزشکیان امضا کنه. این تصور بنده. نکته سوم این است که موضوعاتی که این مذاکرات چون به لحاظ محتوا، به لحاظ فرم و به لحاظ راهبرد تغییرات اساسی داشت با گذشته، امکاناتی رو برای آمریکایی‌ها فراهم میکنه که قبلا نبود و برای آقای ترامپ هم به لحاظ تبلیغاتی امکانات جدیدی فراهم میکنه. نکته اولش این بود که مذاکرات جامع بود، چیزی که در گذشته امکانش نبود.
دوم اینه که بلوک نظامی که قدرت مسلط رو در دست داره در این مذاکرات حضور تعدادی داشت و اصولا این اولین هیئتی بود که خودش میتونست در جا تصمیم بگیره. حتی آقای جی ونس نیاز داشت که با آقای ترامپ مشاوره کنه، ولی هیئت نیاز مشاوره نداشت و خودش تصمیم میگیره. نکته سوم این است که در مورد ترک مخاصمه به خصوص با کشورهای منطقه کم و بیش مذاکرات موفق انجام شد، چیزی که در دوره قبلا نبود. و از همه مهمتر در مورد پکیج‌های اقتصادی پیشنهاداتی که دادن، پیشنهادات برای آقای ترامپ خیلی علاوه تبلیغاتی مثبت است، به خصوص تو حوزه انرژی. و نکته بعدی که مستقیم بود و دست دادن، گفتگو کردن، که اونم غیر قابل تصور بود بعد از جنگ، بعد از این ترورایی که شده، مثلا یکی از نماینده بلوک نظامی و نماینده رهبر جمهوری اسلامی دست بده با نفر دوم آمریکا. و به لحاظ راهبردی هم من فکر میکنم حکومت متوجه شده که بدون تغییر راهبردی و رفع خصومت با آمریکا و ترک مخاصم با اسرائیل امکان حیات اقتصادی کشور، تداوم کشور راحت نیست و حاکمیت با چالش‌های بنیادی روبرو خواهد شد. آمریکایی‌ها متوجه شدن که مسیر جنگ بخواد اگر ادامه پیدا کنه، بخواد به تغییر ساختاری منجر بشه، نیاز به حضور سربازان زیادی داره که من فکر نمی‌کنم آقای ترامپ بخواد در این حد وارد درگیری بشه. حالا مسئله اصلی اسرائیل و کشورهای عربی که اونا متقاعد بشن، توافق به نفعشون است. ولی به هر حال همچنان این توافق میتونه شکننده باشه، یعنی اگه در جلسه فنی نتونن دوباره توافق کنن میتونه دوباره به هم بخوره. ولی من فکر نمی‌کنم در حال حاضر این محاصره پیام جنگ بده، پیام اعمال فشاره برای اینکه بتونه کارتای چانه‌زنی بیشتری در اختیار آقای ترامپ قرار بده. برای حفظ ظاهرم اگر اشتباه میکنم من اصلاح کنید، به نظر میسه برای هر دو طرف شاید اتفاقا به نتیجه نرسیدن دور اول مذاکرات خوب بوده، اینطور نیست؟ برای اینکه آقای جی ونس با اون مصاحبه مطبوعاتی نشون دادش که ما فشارهای طرف ایرانی رو نپذیرفتیم و خیلی راحت جلسه مذاکره رو کنار گذاشتیم، اومدیم بیرون تا ایرانی‌ها به حرف ما گوش بدن. طرف ایرانی هم میتونه بگه که محاصره دریایی آمریکایی‌ها هم نتیجه نداد و مجبور شدن دوباره به پای میز مذاکره برگردن. بله، کاملا مثل یه نمایشنامه است که اون تبدیل اون دشمنی به یک دوستی به راحتی امکان پذیر نیست، قابل فهم نیست برای کسانی که حالا چه در ایران چه در آمریکا، و طبیعتاً نیاز به نقشه راهی داره که حالا بودن چند جلسه میتونه کمک کنه. در ایران به خصوص حاکمیت با این مشکل روبروست، برای اینکه افراد، چون میدونه سیستم جمهوری اسلامی سیستم بسیجی است، به نیروی پایکار خودش تکیه داره و این نیروی پایکار بایستی به یک موقعیتی برسه و ساختاری برسه که قبول کنه این تغییر راهبرد منافع کلی سیستم رو تضمین میکنه. به خصوص در موقعیت جنگی این تغییر راهبرد خیلی کار مشکلیه و در نتیجه همین که شما گفتید حضور پرتعداد بخش‌های زیادی از نیروهای رادیکال هم در جلسات مذاکرات، چه در جلسات رسمی چه به عنوان کارشناس و خبرنگار هم همین بود که اونا فضا، مشکلات، موانع و چالش‌ها رو روبرو بشن، در این حال خطرات این مسئله هم ببینن. آمریکا هم طبیعتاً تو آمریکا هم عده زیادی مخالف اصلا توافق ایران و آمریکا هستن. گفتم لابی اعراب و لابی اسرائیل هم به شدت مخالفن. در نتیجه میتونیم بگیم که اینم در این زمین است. ولی به هر حال اینی که ایرانی‌ها پیشنهاد روی میز آقای جی ونس رو جواب دادن و آمریکا رو باید جواب بده، همون صحبتی که آقای ترامپ کرد، در حقیقت نشون دهنده این است که حتما یه دور دیگه مذاکرات هست، ولی حالا به توافق رسیدن یا نرسیدنش بستگی به تحولاتی داره که هنوز ما ازش اطلاع نداریم. ممنونم از شما علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو. بر اساس اطلاعات رسیده به ایران اینترنشنال، مقامات بانک مرکزی به دولت هشدار دادند در صورت ادامه شرایط فعلی نرخ تورم در ایران شاید به 180% برسه و حدود 2 میلیون نفر دیگه به شمار بیکارها اضافه بشه. بنابر گزارش عبدالناصر همتی، رئیس کل بانک مرکزی، به مسعود پزشکیان گفته وضعیت اقتصادی کشور در پی جنگ بسیار وخیمه و حتی در صورت بازگشت شرایط به حالت عادی، بازسازی اقتصاد ایران ممکنه تا 12 سال زمان ببره.
همینطور بر اساس گزارش خبرگزاری کار ایران ایلنا، حمله به تأسیسات شرکت فجر انرژی خلیج فارس باعث اختلال در تامین برق، آب و خدمات حیاتی واحدهای صنعتی در منطقه ویژه اقتصادی پتروشیمی ماهشهر شده. موضوعی که به گفته این گزارش به توقف تولید در برخی مجتمع‌ها و بروز موج بیکاری میان کارگران منجر شده. سیامک جوادی، مدرس و پژوهشگر اقتصاد مالی در دانشگاه تگزاس از همین ایالت با ماست. آقای جوادی، حتی اگر شرایط به حالت عادی برگرده، رئیس بانک مرکزی خود مقامات جمهوری اسلامی هم به نظر میرسه که تاکید میکنن و قبول دارن که بازگشت به وضعیت حتی اقتصادی قبل از جنگ غیر ممکن هست. چقدر با توجه به این موضوع برداشته شدن تحریم‌های آمریکا در مذاکرات احتمالی برای جمهوری اسلامی حیاتی است که بتونه نفسی دوباره بکشه؟ درود بر شما و همه بیننده‌های عزیز. ببینید، به نظر من فضا به دوران قبل جنگ محال برگرده. موضوع اینه که جمهوری اسلامی با حملاتی که به امارات متحده عربی داشت، عملاً تنها راه اتصال خودشو به بازارهای مالی و پولی و اقتصاد جهانی از بین برد. تمام پل‌های پشت سرش از بین برد. دیگه الان امارات متحده عربی مثل قبل نمیاد با جمهوری اسلامی دیل بکنه. قبلا خودشو توی فضای خاکستری قوانین تحریم قرار داده بود و به قول معروف با جمهوری اسلامی تا حد خیلی زیادی مماشات میکرد. دیگه اینجوری نیست. دقیقاً برای همین پرسیدم آقای جوادی که چقدر مهمه که تحریم ها برداشته بشه که دیگه جمهوری اسلامی بتونه مستقیم کار بکنه با دنیا. خب همین دقیقاً، یعنی اصلا گزینه دیگه غیر از این نمیمونه. باید تحریما برداشته بشه. اگه تحریما برداشته نشه، اساساً دسترسی دیگه به بازارهای مالی و پولی و اقتصاد دنیا اینا دیگه ندارن دیگه. خب بعد سوال پیش میاد که تحریما چه جوری میتونه برداشته شه؟ خب خواسته های آمریکا تا موقعی که برآورده نشه، آمریکا این تحریما رو بر نمیداره. برداشته شدن تحریما هم خب مستلزم اینه که جمهوری اسلامی با خواسته های آمریکا به خواسته های آمریکا تن بده که به نظر نمیاد تو این جهت ما در حال حرکت باشیم. الان البته نشانه های دیدی در ساعت‌های گذشته از کاخ سفید اومد که دست کم اونطور که آقای ترامپ میگه طرف ایرانی همه چیز رو قبول کرده، از جمله حرف از این هستش که شاید برای 20 سال برنامه هستش رو بذاره کنار و اورانیوم غنی شدهش رو تحویل آمریکایی‌ها بده. البته همه اینها گمان زنی است در این مقطع، ولی چقدر محتمل میبینید که زیر فشار سنگین جمهوری اسلامی تن به چنین چیزی بده و اگر بده آمریکایی‌ها اون تحریم ها رو بردارن؟ چون به نظر نمیرسه که حتی اگر توافقی صورت بگیره به خصوص اماراتی‌ها به این راحتی دنبال راپروشمان با تهران باشن. دقیقاً امارات متحده عربی و عربستان الان دیگه پشت پرده هم نمیگن، خیلی علنی صحبت میکنن که باید یه رویکرد اساسی و قاطعانه در رویه جمهوری اسلامی ما ببینیم که تغییر خیلی اساسی کرده باشه. ببینید، به عقیده من این بلاکیجی که الان راه انداختن رو تنگ هرمز رو میبندن، خب یه هزینه سرسام‌آوری اقتصاد ایران تحمیل میکنه. اقتصادی که حتی قبل جنگ هم ما به دفعات راجعش صحبت کردیم، مشکلات ساختاری خیلی جدی داره. الان با هدف قرار گرفتن یه سری از زیربناهای کشور، یه سری از نیروگاه‌ها و حالا با بسته شدن تنگه هرمز و عدم صادرات پتروشیمی و نفت، شما اصلا زنجیره تولید کشور همین جوریش فشل بود، کلا دیگه از رده خارج میشه و خود این دوباره کشور رو توی رکود عمیق‌تر میبره. یعنی اون حرفی که آقای همتی داره میزنه کاملا درسته واقعا، یعنی خیلی جدیه مسئله. همین الان 2 هفته پیش خودشون اعلام کردن که تورم تو اقلام خوراکی 3 رقمیه، 112%. و حالا اینکه بخوایم بگیم چه جوری میشه که این تحریما رو بردارن که جمهوری اسلامی بتونه به اون دارایی بلوکه شده دسترسی پیدا بکنه، به نظر من با هویت و دی ان ای جمهوری اسلامی همگونی نداره. یعنی من نمیتونم متصور بشم جمهوری اسلامی بیاد نیروهای نیابتیشو دیگه فایننس نکنه. من اینو به دفعات گفتم، 3 تا کشور عضو تو لیست سیاه FATF هن. چرا واقعا اینجوریه؟ به دلیلش اینه که جمهوری اسلامی نمیخواد شفافیت مالی داشته باشه. FATF یه سری بندهایی از دوره دولت روحانی بهشون گفت که شما باید مطابق این انجام بدین که از لیست سیاه خارج بشین. به دفعات هم ضرب العجل رو عقب انداخت که جمهوری اسلامی بیاد و این
قوانینی که اونا گفتن همخونی خودشو بده، ولی انجام ندادن. خب من نمیتونم الان تصور بکنم جمهوری اسلامی بیاد بگه باشه ما دیگه نه با حزب الله کاری داریم، تمام نیروهای نیابتی اونم فایننس نمی کنیم، اورانیوم هم دسترسی نه دیگه غنی‌سازی نمی کنیم. یه مقداری به نظر من دور از ذهن با توجه به چیزایی که ما داریم از جمهوری اسلامی می‌بینیم. همین الان هشت شبی رو آوردن تو کشور، داره باز خودشون تو خیابونا جولا میدن. من نمیتونم واقعا این حالت رو متصور بشم که انقدر راحت قضیه جلو بره و بخوان تحریما رو بردارن. ولی خیلی خلاصه بگم در پاسخ به سوال شما، بدون شک حیاتیه براشون و این بلوکه شدن تنگه هرمز خیلی فشار جدی بهشون خواهد آورد و برای همین هم همتی داره این صحبت میکنه. ممنونم از شما. سیامک جوادی، مدرس و پژوهشگر اقتصاد مالی در دانشگاه تگزاس. شاهزاده رضا پهلوی با حضور در پارلمان سوئد با اشاره به اینکه مردم ایران نسخه تازه‌ای از جمهوری اسلامی رو نمیخوان، گفت مردم ایران فارغ از عملیات نظامی تا سرنگونی جمهوری اسلامی به مبارزه‌شون ادامه میدن. به گفته او این مردم ایرانند که در نهایت سرنوشت کشور رو تعیین میکنن و مسیر آینده رو رقم میزنن. آینده مشترک با یک ایران دموکراتیک معادله‌ها و محاسبات امنیتی منطقه و اروپا رو تغییر خواهد داد. فوراً شبکه نیابتی‌های جمهوری اسلامی در سوئد رو برخواهد چید، به دیپلماسی گروگانگیری که روابط با کشورهای غربی رو برای دهه‌ها مسموم کرده خاتمه خواهد داد. همکاری بر مبنای امنیت خواهد بود و حاکمیت قانون. حمایت ایران از ماشین جنگی روسیه متوقف خواهد شد. نیازهای انرژی اروپا برای دهه‌ها تضمین خواهد شد و برآورده خواهد شد. ایران تبدیل خواهد شد به یک شریک طبیعی، ملتی با 90 میلیون جمعیت، با یک سرمایه انسانی فوق‌العاده، یک تمدن غنی و تمایل شدید به بازسازی بعد از دهه‌ها سوء حکومت. بنابراین سوئد هر دلیلی داره برای اینکه بخشی از این آینده باشه. پیشروی شما در تکنولوژی اطلاعات، صنایع دفاعی، قابلیت‌های ساب در صنایع هوافضا، مهندسی شما از طریق ولوو و اسکانیا، تعهد شما به فرهنگ، صنعت صنایع دقیق و نوآوری، همه اینها دقیقاً چیزی است که یک ایران مشغول بازسازی بهشون نیاز داره. البته این اعانه و صدقه نیست، بلکه شراکتی است بین دو کشور برابر با ارزش‌ها و نیازهای مشترک. فروغ کنعانی، پژوهشگر جامعه شناسی از فرانکفورت، ما پیوسته. خانم کنعانی، آخرین باری که حضوری شما رو دیدم اتفاقاً در همون مونیخ بود، در گرد همایی ایرانیان از شاهزاده رضا پهلوی حمایت می‌کردند. اون موقع تصویر خیلی روشن‌تری به نظر می‌رسید در مورد سقوط جمهوری اسلامی وجود داره. یک امید بسیار زیادی در بین به خصوص طرفداران سقوط جمهوری اسلامی وجود داشت. امروز شاهزاده رضا پهلوی در این سخنرانی که در سوئد انجام داد حرف از این میزنه که ایرانیان یک جمهوری اسلامی دوباره رو نمیخوان. چقدر به نظرتون موقعیت تغییر کرده از اون موقع و چقدر همچنان امید برای او و حامیانش وجود داره برای سقوط جمهوری اسلامی با توجه به مذاکراتی که داریم میبینیم؟ درود بر شما. نه، در واقع خیلی وضعیت تغییر نکرده آقای فرزاد. اگر یادتون باشه اون زمان هم 14 فوریه دقیقاً 2 هفته قبل از شروع حمله ها بود. در اوج زمانی بود که دونالد ترامپ معتقد بود که داره با جمهوری اسلامی به قول معروف دیل میکنه و همه چیز به این ترتیب خواهد رفت که اینها باید دیل رو قبول کنن، یا همون به قولی معامله رو که اون پیشنهاد میکنه قبول کنن. پیشنهاداتش رو که قبول کنن تمام سانکشن ها یا تحریم ها برداشته میشه و دقیقاً همین وضعیت بی‌امید و امیدی که الان هموطنان ما درش هستند رو در اون شرایط هم خواهیم داشت. اگر به خاطر داشته باشید در اون سخنرانی اتفاقا شاهزاده به این قضیه تاکید کردن، قبلا هم تاکید کردن، در زمان شروع حملات هم به جمهوری اسلامی و مواضع اونها. باز هم این در سخنرانی که همون روز ارائه کردن، در همون فکر می‌کنم روز 28 فوریه مطرح شد که اگر یادتون باشه اینها در واقع تصفیه حساب‌های ارتش دفاعی اسرائیل و ایالات متحده با جمهوری اسلامی، اما تعیین سرنوشت باید به دست مردم صورت بگیره و ما همچنان هم معتقدیم که این ایده درسته که خیلی راحت‌تره به قول معروف مشق ما رو کسی دیگری بنویسه، ولی ایده درست‌ترین هست که به دست مردم انجام بشه.
پیچیدگی‌های وحشتناکی که ما با جمهوری اسلامی داریم البته نباید از دید پنهان بمونه و این دقیقاً همون چیزیه که شاهزاده رضا پهلوی هم روش داره تاکید میکنه و باید تاکید کنه. ببینید مسئله این که هست اینه که ما در مورد اتحادیه اروپا به خاطر اینکه اینها در این چند وقتی که دونالد ترامپ الان به ریاست جمهوری رسیده چندان دلخوشی ازش ندارن، بالا و پایین‌های بسیاری داشتن و دونالد ترامپ هم به خوبی این رو هم در توییتاش هم در سیاستش داره نشون میده که به اون سمت گذشته و در واقع یک نوع رواداری سیاسی بین دو کشور به خصوص از لحاظ اقتصادی قش نمی‌کنه. این تصفیه حساب‌ها رو اینجاها می‌بینید که کشورهایی مثل آلمان، مثل فرانسه، حتی مثل انگلستان الان دارن انجام میدن و در بحث مناقشه جمهوری اسلامی با امریکا قطعا سر امریکا وای نستادن. در نظر بگیرید که در جنگ 12 روزه همین کشور آلمان از یک واژه جالبی استفاده کرده بود صدر اعظمش و گفته بود ما باید در واقع راضی باشیم، حتی خوشحال باشیم که یک نفر از کلمه کارباید استفاده کرده، یعنی این کار کثیف درگیری با جمهوری اسلامی رو داره برای ما انجام میده. حالا همون صدر اعظم کامل خودش رو بیرون میکشه و در یک اقدام هماهنگ با بقیه مسئولین سیاسی کشورها من جمله مکرون و آقای استامر میاد میگه که این جنگ ما نیست. یعنی دقیقاً زیر پای دونالد ترامپ رو دارن خالی میکنن. حالا خطر این اتفاق چیه؟ خطر این اتفاق در واقع ضررش برای مردم ماست. یعنی یک وضعیتی که به وجود میاد اینه که اروپا انگار باور نکرده که جمهوری اسلامی سقوط میکنه، چون اتفاقا نه چون نمیشناسه جمهوری اسلامی رو فراسود، من فکر میکنم چون میدونه که در حالت عادی وقتی ما در یک شرایط جنگی مشابه قرار میگیریم یک حاکمیت اگر حاکمیت باشه، اگر رابطه ملت دولت داشته باشه، نباید تمام کشور رو به هر قیمتی فدا کنه، بعد نیروهای سرکوب از کشورهای دیگه بیاره، اینترنت مردم رو خفه کنه، اونها رو به اعدام محکوم کنه، دستگیر کنه، گوشیاشون رو چک کنه که فقط بتونه بمونه. این بی سابقه است در دنیا، هرگز اتفاق نیفته. یعنی شما حتی نمیتونید مشابهش رو به من بگید در افغانستان یا در کجا وجود داره. این اتفاق حتی ببینید در کره شمالی هم ما یک چنین وضعیتی نداریم. ما اینقدر انقلاب و اینقدر در واقع شورش و در واقع چی میگن یک نوع اقدام برای گذار از جمهوری اسلامی، برای براندازی جمهوری اسلامی در هیچ کشوری اونجوری که در حاکمیت ایران بوده در هیچ کشوری نبوده و باز این مقاومت عجیب و غریب حتی به قیمت ریختن خون ده‌ها هزار نفر به عبارتی تا 100,000 نفر رو میبینید ایران داره. این رو اروپا میبینه و اینو به عنوان خطر میبینه. میگه که پیش خودش احتمالاً اینجوری که من میفهمم و باشون حرف میزنم فکر میکنه که جمهوری اسلامی میمونه و اگر هم بره میاد انتقامش رو از ماهایی میگیره که در طرف امریکا ایستادیم. یعنی به خیال خودش یک بازی دو سر برده، هم زیر پای امریکا رو خالی کرده، هم به جمهوری اسلامی گفته من نبودم تو این جنگ و اگر 2 روز دیگه حذف شدی خب نابود که نمیشه، به صورت گروه‌های تروریستی خاکسی اسمش رو باید بگذاریم. میاد و مثل شاید یک کرم مزاحم هر از گاهی به حرکات تروریستی خودش ادامه میده. شاید اینا این فکر رو میکنن. بنابراین من فکر میکنم که اتفاقی که افتاده یک وضعیتیه که شما باید مدام به اینها یادآوری کنید که برنده مردم ما هستن. شما الان در سمت بازنده ایستادید، چون اروپا به صورت سنتی آقای فرزاد نشون داده که اگر بفهمید سمت برنده کجا هست میاد و در اون صد میسته. اینو اگر اشتباه نکنم دونالد ترامپ هم در 1 یا 2 نوشته در سوشال مدیای خودش مطرح کرده بود که شما بالاخره میایید و در سمت ما میایستید و من فکر میکنم در واقع همین اشاره به این قضیه بود. بنابراین خیلی مهمه که در واقع این حضور یک کسی که به هر حال نامش در خیابان‌ها بیش از هر کسی دیگری صدا زده شده، مردم اون رو به عنوان نماینده میشناسن و از همه مهمتر حضورش از نظر استراتژیک برای ما مهمه. یعنی فرض کنید که یک شخصی به اسم مثلا شاهزاده رضا پهلوی نباشه، بعد ما داستان داریم که آقا خلای قدرت خواهد بود اگر جمهوری اسلامی بره. حالا که این پدیده وجود نداره و ایشون هم قبول کردن که در واقع این شخصیت باشن، اتفاقی که میفته اینه که احتیاج داریم اروپا بیشتر و بهتر و قوی‌ترشون رو به رسمیت بشناسه تا صدای مردم اکو پیدا کنه، نه فقط جمهوری اسلامی و در واقع مناقشاتش با کشورهای دیگه. ولی در این حال این پنجره فرصت به نظر لحظه به لحظه داره تنگتر میشه. اینطور نیست؟ اگر به یاد داشته باشید در خود ابتدای این جنگ دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا گفت این شاید یک فرصت استثنایی برای مردم ایران برای نسل‌ها باشه و شاید به این راحتی دوباره به دست نیاد. چقدر به نظرتون الان شرایط پیچیده است برای شاهزاده رضا پهلوی برای اینکه در این پنجره کوتاه احتمالی باقی مانده اگر دوباره جنگ از سر گرفته نشه، اگر آمریکا با اسرائیل سران جمهوری اسلامی رو نزنه و دیپلماسی مسیر پیش رو باشه، چقدر شرایط برای او و حامیانش پیچیده است که بتونن از این فرصت استفاده کنن قبل از اینکه جمهوری اسلامی پاش رو دوباره محکم کنه؟
ببینید پا محکم کردن جمهوری اسلامی با قبول شرایط. گفته من تمام شرایط رو قبول میکنم. همین الان من دیدم شما در کنار مهمان قبلیتون هم این رو فرمودید. یعنی که هشت شعبی و زینبیون و فاطمیون رو دیگه حمایت نمیکنه. یعنی همین الان نیروی سرکوبی که در ایران وجود داره باید از ایران بره. اولین اقدام برای اینکه نشون بده از اینا حمایت نمیکنه همین قضیه است. خب همین نشون میده که در واقع مردم میتونن یک نفسی بکشن. از سمت دیگه در واقع در برابر نیروهای سرکوب اصطلاحاً تعداد به شدت ریزش میکنه. از سمت دیگه شما ببینید یکی از دلایلی که خود داخلی ها اعلام کردن که خامنه ای رو چاله میکنن اینه که میگن خب این نیروهای سرکوب هستن، اون کسانی که طرفدار این حاکمیت هستن، اونا باید از شهرستان‌ها همه جا جمع بشن در جایی که قراره تشییع جنازه صورت بگیره. دوباره شهرستان‌ها خالی میشه. ببینید مسئله جمهوری اسلامی الان اینقدر آمریکا و اسرائیل نیست که اینقدر مردم ایرانن. بیرو در واسین. ببینید من فکر نمی‌کنم نگرانی جمهوری اسلامی فقط این باشه که من اگر بخوام الان مراسم چال کردن خامنه ای رو شروع کنم حمله آمریکا و اسرائیل صورت میگیره. من فکر می‌کنم بیشتر نگرانیشون اینه که خب این نیروهای سرکوب باید بیاد نشون بدن جمعیت میلیونی، خب پس کی بمونه تو شهرستانا؟ اونقدر شرایط برای جمهوری اسلامی ساده نمیشه. ضمن اینکه این ابهت پوشالی که میسازه با قبول این شرایط به شدت میشکنه، اختلاف بین گروه‌ها به شدت زیاد میشه. حواستون باشه که مدام سپاه بیانیه میده که ما این رو اجرایی نمی‌کنیم و اگر بخواد هم واقعا این رو به سمت غیر اجرایی شدن پیش ببره عملاً همون چیزی میشه که انگار واقعا یک تسلیم کامل. خیلی شرایط ترسناک نمیشه، اما همچنان برای یک انقلاب جدی نیروهای حمایتی لزومش ضروریه و من فکر می‌کنم این همون قسمتیه که در اول این جنگ شاهزاده نتانیاهو و ترامپ هر سه گفتند که بایستی در واقع منتظر یک هالس باشن. در واقع من فکر می‌کنم اون به اون حمایت برمیگرده. ممنونم از شما. فروغ کنانی، پژوهشگر جامعه شناسی از فرانکفورت. نخست وزیر اسرائیل در جلسه کابینه گفت دولت او از موضع تهاجمی دونالد ترامپ برای محاصره دریایی ایران حمایت میکنه. به گفته بنیامین نتانیاهو در حال حاضر کاخ سفید به خروج همه اورانیوم غنی شده در ایران و اطمینان از عدم غنیسازی مجدد در سالها و دهه‌های آینده اصرار داره. نخست وزیر اسرائیل از هماهنگی با ایالات متحده درباره اهمیت تامین امنیت شمال اسرائیل هم خبر داد. مهیر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو با ماست. آقای جاودانفر، آیا این رو میشه به شکلی به نرم شدن نسبی موضع آقای نتانیاهو ترجمه کرد؟ چون قبلا حرف از سقوط جمهوری اسلامی میزد و اینکه این رژیم قابل مذاکره نیست، الان از اینکه برای دهه‌ها نباید بتونن غنی سازی کنن حرف میزنه. در اسرائیل دیدگاه وجود نداره که دولت جمهوری اسلامی ایران میتونه با یک جنگ براندازی بشه. یه چیزی هستش که قبلا آقای نتانیاهو میگفت که غلط بود. هیچ کس در اسرائیل امتیاز نداشت که بشه از بعد از یک حمله تهاجم هوایی گسترده رژیم بیفته. در اسرائیل همه میدونن که تنها اول بحث حکومت ضعیف بشه، بعد از جنگ ضعیف شده. همون تو سایت شما هم تو اخبارم شما گفتید که به پزشکیان هشدار داده شده که تورم میتونه به 180% برسه. اون تضعیف حکومت و بعد مردم تصمیم بگیرن برای براندازی و اون وقت یک حکومت براندازی میشه. حالا برای آقای نتانیاهو در حال حاضر مهمتر از همه چیز این است که با متحد باشه با آقای ترامپ، نشون بده که اهداف اسرائیل و اهداف دولت آقای ترامپ اینجور هستش، از مواضع ایشون حمایت بکنه، به خصوص در مورد این مذاکراتی که داره انجام میشه. ولی در پس بگم که در اسرائیل واقعا زیاد خوشبین نیستن که این مذاکرات موفق خواهد شد، ولی در هر حال برای اسرائیل خیلی مهمتر هستش که روابط خوب خودش رو با آقای ترامپ حفظ بکنه و این اظهارات اخیر آقای نتانیاهو به نظر من بیشتر هدفش تقویت روابط با دولت آقای ترامپ هستش. یک روایتی نیویورک تایمز از جلسه توصیف کرده که آقای نتانیاهو در کاخ سفید ویدیوهایی به رئیس جمهور آمریکا نشون داده در مورد اینکه چطور میشه جمهوری اسلامی رو بهش ضربه زد، شکست داد، حتی ساقطش کرد. دیروز فکر میکنم بود اگر اشتباه نکنم یا پریروز که سفیر آمریکا در واشنگتن دی سی در برنامه فیس نیشن با سی بی اس مصاحبه میکرد، به طور کامل هم رد نکرد. حالا گفتش که همش درست نیست ولی به طور کامل وقوع اون جلسه رو رد نکرد. چقدر فکر میکنید که تصویری که دست کم آقای نتانیاهو دولت او داشت در مورد این جنگ خیلی شاید ساده انگارانه تر بود از آن چیزی که وارد شده؟ چیزی که الان ما در اسرائیل میدونیم این هستش که آقای نتانیاهو این دیدگاه رو داشت که میشه با حمله هوایی حمله کرد، با یک
کارزار هوایی حملات بمباران اهداف در حکومت جمهوری اسلامی ایران میشه حکومت رو برکنار کرد. شانسش وجود داره. ولی چیزایی که در اسرائیل در مطبوعات چاپ شده این است که موساد و سازمان اطلاعاتی ارتش اسرائیل آمانی با این دیدگاه مخالف بودن. ولی به نظر میاد که آقای نتانیاهو در هر حال رفته این کار رو کرده بر اساس گزارش‌هایی که چاپ شده و این غیر واقعا واقع بینانه نیستش که اگه همچین چیزی آقای نتانیاهو گفته به آقای ترامپ. البته آقای ترامپ به نظر من دلایل خودش هم داشت برای حمله به جمهوری اسلامی، برای حمله به برنامه اتمی ایران، دلایل خودش را هم داشت. ولی اینکه آقای نتانیاهو از دیدگاه‌های او حمایت می‌کرد خب برای او بسیار مفید بود. فراموش نکنیم که همین یه چیز بسیار شبیه اون قبل از خروج برجام اتفاق افتاد. آقای ترامپ میخواست از برجام بیاد بیرون، دلایل خودش رو داشت، ولی آقای نتانیاهو اومد و این پرونده هایی که از ایران و مدارکی که از ایران از برنامه اتمی دزدیده شده بود و آوردن به اسرائیل اون رو رونمایی کرد برای اینکه به آقای ترامپ کمک بکنه و حمایت بکنه از این تصمیم ایشون. به نظر من یه همچین چیزی هم الان اتفاق افتاده. آقای ترامپ دلایل خودش رو داشت برای حمله، آقای نتانیاهو رفت یک چیزایی رو بهش گفت در مورد اینکه فیلمی نشون داد بر اساس گزارش‌ها که اون رو بیشتر که حمایت بکنه از دیدگاهش و به نظر میاد که موفق شد. حالا هرچی این دیدگاه اشتباه هم بوده، به نظر من این جنگ هنوز تموم نشده و خود سیاست‌های جمهوری اسلامی ایران که الان واقعا میتونه نهایتاً باعث پیروزی آقای ترامپ در این جنگ بشه. ممنونم از شما. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیلی از تل‌آویو با ما. سازمان حقوق بشر ایران فهرست جدیدی از اعدام‌های انجام شده توسط جمهوری اسلامی رو در سال گذشته میلادی منتشر کرده. این گزارش میگه جمهوری اسلامی پارسال بیشتر اعدام در 35 سال گذشته را انجام داده. بیشترین اعدام در 35 سال گذشته را انجام داده. نیلوفر پور ابراهیم و جزئیات بیشتر. سازمان حقوق بشر ایران و انجمن همه با هم علیه مجازات اعدام آمار سالانه اعدام‌ها در ایران رو در سال 2025 منتشر کرده که نشان از افزایش بی سابقه اعدام‌ها در ایران در 35 سال گذشته داره. بر اساس گزارش این دو نهاد در سال 2025 جمهوری اسلامی 1639 نفر رو اعدام کرده که در مقایسه با سال قبل از اون 68% افزایش داره و بالاترین میزان اعدام ها در این سالهای گذشته است. اونطور که این گزارش اشاره میکنه جمهوری اسلامی بعد از اعتراضات زن زندگی آزادی آمارها رو افزایش داده، همچنان بیشترین آمارها مربوط به جرایم مرتبط با مواد مخدر، هرچند که باور سازمان دهندگان این گزارش یا تهیه کنندگانش جمهوری اسلامی از این در واقع موضوع استفاده میکنه به دلیل اینکه اعدام‌های مرتبط با جرایم مواد مخدر کم هزینه ترین اعدام‌ها برای جمهوری اسلامیه. همچنین در سال 2025 48 زن اعدام شدن، همچنان اعدام‌های در ملأ عام رو جمهوری اسلامی انجام داده با 11 مورد. اتباع خارجی از جمله افغان‌ها در ایران اعدام شدن 88 نفر و همینطور اعدام‌های مرتبط با جرایم مرتبط با جاسوسی برای اسرائیل بعد از جنگ به گفته این گزارش افزایش یافته و این دو سازمان معتقدند که جمهوری اسلامی برای ارعاب و سرکوب و ترساندن مردم و برای بقای خودش همچنان از مجازات اعدام استفاده میکنه. همونطور که اشاره کردم از ساعتی پیش محاصره دریایی بنادر ایران در دریای عمان و خلیج فارس رسما توسط ارتش آمریکا آغاز شده. سنتکام هشدار داده شناورهایی که محدوده محاصره آمریکا رو نقض کنند توقیف میشن. تصاویر زنده رو از رفت آمد کشتی‌ها از تنگه هرمز می‌بینید. دونالد ترامپ ساعتی پیش گفت 34 کشتی از تنگه هرمز عبور کردند که به گفته او تا به حال بالاترین تعداد از زمان آغاز این مسدود کردن به گفته او احمقانه بوده. ممنونم که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر دوباره میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال ببینید.